متاسفانه دین جدیدی به وجود اومده به اسم انسانیت که بین جوانهای ما داره فراگیر میشه. حرف این دین جدید اینه که هر کاری دوست داری انجام بده. میخوای مشروب بخوری، میخوای گوشت خوک بخوری، ایرادی نداره. نماز نمیخواد بخونی، روزه نمیخواد بگیری، فقط انسانیت داشته باش و به راحتی میری بهشت. خب سوال من اینجاست، شما از روی کدوم کتاب آسمانی فهمیدید بهشت و جهنم وجود داره؟ شما که نه پیرو زرتشت هستی، نه پیرو اسلام و نه مسیحیت و نه یهود. تمام ادیان آسمانی نماز دارن، شما که نماز نمیخونید، پس پیرو اون ادیان نیستید. این آیین جدید شما در کدوم کتاب آسمانی بهش اشاره شده؟ انسانیت چارچوب داره، تعریف داره. هیچ دینی به اندازه اسلام به حقوق حیوانات اشاره نکرده. اسلام حتی با تخریب و صدمه زدن به محیط زیست مخالفه. پس انسانیت واقعی و درست رو اسلام تعریف کرده، نه ذهن‌های